الهی، سلام عرض می کنم خدمت همه حضار محترم در این مجلس. بنده حقیر بهروز عظیمی هستم، تجربه‌گر مرگ موقت که تجربه خودم رو در برنامه زندگی پس از زندگی سال قبل در ماه مبارک رمضان بازگو کردم. خدمت شما عرض کنم این تجربه من اصلا بحث نصیحت نیست. این تجربه من رو خواهش میکنم بزرگان این مجلس از من حقیر فقط گوش کنن. سال 94 بر اثر حالا بهش میگن بی‌احتیاطی، بهش میگن حالا هرچی، از طرف یک نفر یه بنده خدا من از داربست سقوط کردم. زمانی که اتاق عمل رفتم ساعت 10 صبح بود. ساعت 4:30 بعد ظهر از اتاق عمل اومدم بیرون، ولی فقط یه چیزی میدونستم، یک چیزهایی دیده بودم که غیر قابل باور برای خودم بود. نمیتونستم به کسی بگم، اصلا بازگو نمیتونستم بکنم. فقط یه چیز میگفتم فقط به مسکن بزنی که نمیرم از دوباره. فقط میدونستم که مردم، یه چیزایی دیدم، برگشتم. به همه میگفتم، به اون کسایی که بالا سرم بودن، از پرستارا دکترها که بالا سرم بودن، فقط بهشون میگفتم فقط به من مسکن بزنی من نمیرم. نمیدونستن برای چی، نمیتونستم بگم که چی دیدم، چون در اون حالت اگه برای هر کس بخواید تعریف کنیم میگه که این روانی شده، این دیوانه شده، حالا یه عمل کرده، چی شده مگه؟ ولی من زمانی که توی اتاق عمل بودم بنا به تایید دکتر معالج خودم 15 دقیقه علائم حیاتم صفر شده. پزشکا بهتر میدونن 15 دقیقه یعنی دیگه تمام، دیگه این برگشت نداره. ولی در کار خداوند برگشت وجود داره، هست، میشه. بله شاید به علم پزشکی بگن نمیشه، ولی میشه. من همیشه دکترم میگه زمانی که شما رفتی دست ما نبود، زمانی هم که برگشتی دست ما نبود. اصلا رفت و برگشت اصلا من نمیدونم چجوری اتفاق افتاد، فقط میدونم رفتی، ما فرستادیمت که بری سردخونه، اونجا برگشتی، همین. دیگه نمیدونم چجوری برگشتی. زمانی که منو بردن توی اتاق عمل، اون اتاق من یک تخت و یک نفر که اومد از من حالا سمت چپ من نشسته بود، دست منو یه سوزن بزنه و بهش گفتم که آقای دکتر این داره بیهوشیه. گفت بله دقیقا همینه. و فقط یه چیز متوجه شدم که اتاق دور سرم چرخید و دیگه هیچی متوجه نشدم. این که چند دقیقه بعدش بود رو نمیدونم، چون من بودم و اون بیهوشیه. ولی میدونم به یک باره از بالا از کنج دیوار فقط خودم رو داشتم نگاه میکردم. جسد خودم رو که روی تخت بیمارستان بود به دمر خوابونده بودن و ستون فقراتم رو داشتن عمل میکردن. داشتم نگاه میکردم از کنج دیوار. 2 تا دکتر سمت چپ من بود، یه دکترم سمت راست من. دیوارهای اون اتاق عمل خیلی بلند بود. من تو بیمارستان تهران که عمل کردم 5 طبقه داشت، ولی قاعدتاً باید اون طبقه سوم اونجا باید سقف داشته باشه، نباید حداقل بگم دیوارش از این بلندتر باشه. ولی اونجا خیلی دیوارها کشیده بود، بلند بود و اصلا سقفی وجود نداشت. سقف فقط و فقط آسمان بود، آسمان سیاه. از کنج دیوار که داشتم نگاه میکردم جسد خودم رو، هیچ ارقی بهش نداشتم.
میدونستم اون جسد خودمه، اصل کار من بودم که اون بالا بودم، ولی میدونستم که اون جسدی بوده که من در وجودش بودم و الان ازش آزاد شدم، رفتم و اون آزادی رو نمیدونم چجوری اصلا توصیفش کنم. یه جایی یکی از دوستان گفت که اون آزادی مثل اون آزادی زندانی از زندانه. گفتم اصلا این معنی نداره. گفتم این آزادی که از جسمم خارج شده بودم رو اصلا نمیتونم توصیفش کنم، غیر قابل توصیفه. داشتم نگاه میکردم به جسد خودم، دو تا دکترایی که سمت چپ من بودن و دکتر سمت راست خودم که تنها وایساده بود رو به صورت سلسله اعصاب بدن میدیدم. جای ترجمه برام نبود، میدونستم که باید اینجوری باید ببینم، ولی غالبا ما در اینجا نباید اینطوری ببینیم، ولی اونجا من اینطوری میدیدم و اون بدنش باعث نمیشد که اون طرفش رو نبینم، اون ورش هم میدیدم. همینطوری که داشتم نگاه میکردم احساس کردم چهره این نفرات حالا تغییر داره میکنه، ولی اصلا نمیدونستم که برای چیه. من تپش قلبشون هم حتی میدیدم، اون ضربان قلبشون که داشت میزد رو میدیدم، اون خونرسانی سلولهای بدن، اون رگ‌ها، همه رو میدیدم. فقط به یک بار یه چیز متوجه شدم که یه چیزی مثل این که یقه من رو بگیره و با خودش بگیره و بکشه و با خودش ببره، همین رو فقط احساس کردم. اونجا یقه نیست. اینو توصیف میکنم که بهتر متوجه بشیم. یه چیزی گرفت من رو کشید و با خودش برد. به یک باره کل اون مجموعه بیمارستان، اتاق عمل به یک باره حذف شد. من افتادم تو یک جایی که خیلی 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 سیاه بود، خیلی تاریک بود، ظلمات کامل بود. این ظلمات کامل اصلا قابل توصیف نیست. هرچی از سیاهی اونجا بگم اصلا نمیتونم بگم. اولا بعد هرچی هم بخوام بگم قادر نیستم. مثلا این زبان زمینی من اصلا قادر نیست که اون سیاهی اون محیط رو اصلا بتونه توصیف کنه. به صورت مورب یک مسیر رو نگاه کردم، دیدم برای من باز شده. در برنامه زندگی پس از زندگی تجربه گرها به خاطر اینکه مخاطبشون بهتر متوجه بشه میگن اون تونله، ولی من تونل ندیدم و تونل نیست، اون یه مسیر رفتنه. مسیر رفتن که به زیبایی تمام برای اون روح بنده آماده میشه که فقط به سمت بالا بره. اون مورب بود. حالا یه تعداد از تجربه‌گرا به سمت بالا دیدن، ولی من به صورت 45 درجه اون رفتن رو دیدم، اون مسیر رو دیدم و اون مسیر خیلی روشن و قشنگ بود. در عین اینکه اطرافم تاریک بود، ولی این مسیر واقعا زیبا بود، خیلی زیبا بود. اینجا نور رو کامل شما میبینید، ولی اونجا نور سفیدی که توی اون مسیر رفتن بود رو من به صورت سلول میدیدم. یعنی ذره ذره سفیدی اونجا شده بود نور. منم که عادی بود برام، نه اینکه بگم اونجا داشتم ترجمه میکردم، نه، عادی بود برام. زمانی که داشتم میرفتم به سمت بالا، یک لحظه فقط برگشتم، چون میدونستم که باید برم. یک لحظه برگشتم، اون جسد خودم رو که در بیمارستان در حال عمل بود فقط یه نگاه بهش کردم، یه افسوس بهش خوردم. کل اون 40 سال عمرم رو نصف روز دیدم، نصف روز، و یه حسرت بزرگ خوردم. اون حسرتم این بود که گفتم ای کاش این نصف روزم فقط به یه سجده میگذشت، به یه سجده. اینقدر کم بود. ما فکر میکنیم اینجا 40 سال، 50 سال، 80 سال عمره، هیچی نیست. زمانی که میریم این نصف روزه و حیفه واقعا به یه سجده نگذره، واقعا حیفه.
اون افسوسی رو که من خوردم نمیخوام کسی بخوره. از اینجا به بعد همه اطلاعات به من داده شده بود، همه اطلاعات. یعنی میدونستم که دیگه کجا دارم میرم، کجا میرم، چی کار باید بکنم، این کسی که دارم باش میرم کیه و کجا اصلا باید برم. اینو کامل میدونستم. ولی ما در این زمین اینطوری نیست. مثلا من تا این مسجد اومدم، حاجی بنده خدا اومد دنبال منو تا اینجا آورد. اگه من خودم میخواستم بیام حتما باید سوال میکردم، حتما باید میپرسیدم کجا برم تا این مسجد رو پیدا کنم. ولی اونجا اینطوری نیست. اونجا همه اطلاعات به اون بنده، به اون روح داده میشه و اون روح هم دیگه اصلا احتیاج نیست از کسی سوال کنه. یه کامل همه چیز رو میدونه. منم از اونجا به بعد همه چیز رو میدونستم. با اون اطلاعاتی که به من داده شده بود یه افسوس خوردم. گفتم چرا با این اطلاعاتی که دارم نتونستم جسمم رو 500 سال زنده نگه دارم. حیفم اومد. ولی رفته بودم دیگه، تموم شده بود. ولی میتونستم با اون اطلاعاتی که بهم داده شده بود میتونستم جسمم رو 500 سال زنده نگه دارم. ولی تمام بود. رفته بودم و دیگه بایدم میرفتم. یک نفر رو بالاتر از خودم، نفر که میگم نه اینکه مثل نفر خودمون باشه، نه، اونجا دیگه با همه چیزش با اینجا فرق میکنه. از اینجا به بعد رو خواهش میکنم دیگه فکر اینجا رو دیگه نکنید. نگید که اینجا یک نفره، اونجا نفر اینطوریه. اونجا دیگه اینطوری اصلا زمین تا آسمون با اینجا فرق میکنه. همه چیزش فرق میکنه. 180 درجه، من میگم اصلا 180 درجه معنی نداره. کل کائنات با اینجا فرق میکنه. اونجا یه چیز دیگه است. هر جا برم اینو میگم شما توی رحم مادر به یه بچه بگید که این دنیا این شکلیه، اون اینجا رو ندیده. هر چی هم براش بگید اصلا متوجه نمیشه شما چی میگید، چون ندیده. الان من هر چی برای شما توصیف کنم اون عالم رو، میباشید چون ندیدین نمیتونید تجسم کنید اونجا چه شکلیه، اصلا چه جوریه. ولی اونجا اینو میگم همه چیزش با اینجا فرق میکنه. همه چیزش اصلا اونجا یک چیز دیگه است. اونجا یک عالم دیگه است، یک زندگی دیگه است. هیچ چیزش مثل اینجا نیست. هیچ چیزش. اونجا واقعا زیباست. واقعا زیباست. به یک شرط. در ادامه شرط رو میگم. زمانی که داشتم با اون نفر، حالا اون روح، حالا هر چی میخوام اسمشو بذارم، داشتم میرفتم، میدونستم که اختیار دیگه از من گرفته شده. اختیاری که در این دنیا داشتم که بگم الان میام نمیام، 10 دقیقه دیگه، 5 دقیقه دیگه، ولی فقط یه چیز میدونستم که مطیعم باید برم. اختیار اصلا دیگه از خودم نداشتم. اون کسی که داشت من رو با خودش میبرد ملک الموت بود. میدونستم، کامل میدونستم، طبق اطلاعات داده شده به من میدونستم ملک الموت اومده بود رو از بدنم خارج کنه و فقط با خودش ببره و منم مطیع به رفتن بودم. اینطوری نیست که دیگه اختیار داشته باشیم. اینجا همش اختیار از خودمون داریم که بهترین کارها رو انجام بدیم. بهترین کار. نذارید این اختیارتون رو اونجا تأسف بخورید. بگید من که میتونستم این کارا رو انجام بدم، چرا ندادم؟ به والله به ذات اقدس خودش قسم میخورم بزرگترین چیزی که خدا به شما داده این اختیار است. این اختیار خیلی عالیه. من قدرشو میدونم، چون رفتم اونجا دیگه اصلا اختیار نداشتم از خودم. الان میدونم که هر کاری میتونم تو این دنیا انجام بدم که حداقل یه توشه‌ای برام داشته باشم و استفاده میکنم ازش و کامل استفاده میکنم، چون دیدم اختیارات وقتی از نفر بگیرن یعنی چی. زمانی که داشتیم با هم میرفتیم با سرعت مافوق هرچی از مافوق بگم بازم بیشتر، مافوق صوت. اصلا صوت اونجا معنی نداره، زمان معنی نداره، مکان اصلا معنی نداره. داشتم با ملک الموت فقط میرفتم. این رفتنه فقط
یا کنید رفتن بود. انتهای این مسیره یک شیء نورانی من داشتم می‌دیدم. اون شیء نورانی خیلی زیبا بود و هر چی با این سرعت میرفتیم اصلا به اون نمیرسیدیم. در صورتی که تو این دنیا، تو اینجا اگر یک مسافتی رو بخواید شما برید به اون شیء میرسید، ولی اونجا با اون سرعت بالا اصلا نمیرسیدیم بهش. من تو اتاق من 15 دقیقه علم حیاتم صفر شد. میخوام کاری کنم که شما تجسم کنید که بقیهش به چه صورت بوده. 5 دقیقه این دنیایی رو میگم ها، اونجا نه. 5 دقیقهش رو به حساب رفتن فقط بذارید. میلیاردها میلیارد سال من و ملک الموت در راه بودیم. میلیارد سال. به اینجا 5 دقیقه حساب کنید ها. ولی اونجا واقعا زمان طولانی گذشت. خیلی طولانی. هر چی میرفتیم نمیرسیدیم. اطراف این مسیر رفتن خیلی سیاه بود. میدونستم که اگر بیرون از این مسیر نورانی برم حتما به ظلمات میرسم. به خاطر همین میدونستم باید فقط تو این مسیر نورانی برم. با ملک الموت که داشتیم میرفتیم به یک جا رسیدیم که اون محیط سیاه اطراف، اون مسیر رفتن به یک باره حذف شد. چجوری گفتم تو بیمارستان یک دفعه حذف شد؟ اونجا به یک باره حذف شد. یک دفعه تمام شد و ملک الموت فقط تا اونجا میتونست با من بیاد. از اونجا بعد من رسیدم به یک جای دیگه. زیبا و زیبا و زیبا بود. واقعا زیبا بود. هرچی از زیبایی و نور برای شما بگم کم گفتم. نمیتونم اولا بگم، چون اصلا من هر چی بگم شما شاید بگید که مگه میشه نور زیبا باشه؟ مگه میشه؟ بله، در قرآن اومده. قشنگ قرآن رو که خودتون ماشاءالله همه اساتید اینجا نشستن، در قرآن چی گفته شده؟ الله نور السماوات. نگاه کنید تو قرآن هستا، اینقدر قشنگ اومده، ولی من خودم میگم نمیخونیمش، باورش هم نداریم، فقط میخونیم میریم. همین اومده، من اونجا به چشم دیدم اون عالم، به اون زیبایی رو در اون محیط رو من دیدم. اون نور زیبای خداست. به خدا رسیده بودم، به خود خدا. واقعا زیبا بود. هرچی از زیبایی خداوند بگم، از اون نور بگم، نمیتونم. من نمیدونم چه مثالی در رابطه با اون نور برای شما بزنم که شما تجسم کنید اون نور چقدر زیبا بود. اصلا نور شبیه چی بود؟ نیست اصلا در این عالم نداریم همچین نور سفیدی. زمانی که میدونستم که دیگه ملک الموت تا اونجا بیشتر با من نیست، اینو فقط بگم خدمت شما، تو یکی از مسجد باش مجتهد من داشتم تو ماه رمضان داشتم صحبت میکردم، حاج آقا جوادی گیلانی داشت تفسیر میکردیم صحبتهای منو. اینو من اونجا متوجه شدم، چون خودم که نمیدونستم. گفتم میدونی چرا ملک الموت تا اونجا بیشتر دیگه با شما نیامد؟ گفتم نه. گفتم حتما دستور داشت تا اونجا بیشتر نباید بیاد. گفت نه، یه علت داره. این علتش رو چون برای خودم واقعا جالبه اینو به همه میگم. علتش هم اینه، در عالم برزخ و قیامت دیگه مرگ وجود نداره و اگر ملک الموت با من میومد به اون سمت، به اون بالاتر که عالم برزخ بود، یعنی باید از دوباره مرگ وجود داشته باشه دیگه. اونجا مرگ وجوده، اونجا دیگه حیه، دیگه کلن زندگیه، کلن زنده بودنه، دیگه مرگی وجود نداره. به خاطر همین ملک الموت تا یک جایی فقط میتونست حق داشت بیاد. اونجا به بعد وقتی افتادم توی اون نور سفید زیبا،
تجسم میکنم بعضی پازلای بچه ها رو دیدیم که مهره هاشو کنار همدیگه میچینن، وقتی کنار هم میچینن آخرین مهره که جا میخوره کامل میشه میگیم این الان خودش بود، الان کامل شد این پازله. منم دقیقا همونجا اینطوری بودم. نمیگم اونجا خالی بود که من رفتم اونجا، نه، اونجا من قبلا زندگی کرده بودم، میدونستم تو این محیطه قبلا بودم، اصلا این محیطیه که من اصلا توش زندگی کردم، اینجا اصلا جای منه، من اصلا اشتباهی یه جای دیگه رفته بودم. این محیطه اصل خودم بود. ما همه اصل خداییم، همه بنده ها از روح خداوند درشون دمیده شده. ما همه از خداییم و باز هم به سوی خدا برمیگردیم. اینا چیزایی بود که من قبل از تجربه‌ام میبخشید منکرش بودم، مسخره میکردم، میگفتم اصلا کی اون دنیا رو دیده، اصلا کی رفته اون دنیا برگرده تعریف کنه. میبخشید من خدا رو هم داشتم منکر میشدم تا این حد. مشکلات مالی هم یه جوری بهم فشار آورده بود، هر چی صدا میکردم خدا رو، نمیدونستم کارم یه جای دیگه اشتباهه، میگفتم خدا صدای منو نمیشنوه. خدا صدا رو میشنوه، خیلی هم قشنگ میشنوه، خیلی قشنگ. هنوز از زبونتون خارج نشده، تو دلتون قشنگ نوشت برای شما، کامل می‌نویسه، میدونه که شما چی میخواید. اگر به شما نداد یه حکمتی داره بهتون نمیده، حتما حکمتی داره. بهتونم داد بدونید یه حکمت خیلی بزرگی توشه که بهتون داده، حتما از اون سوال جواب میکنه، حتما. زمانی که به اون محیط رسیدم اطراف خودم رو یه نگاه کردم، کل دور تا دور خودم، بالا پایین چپ راست در آن واحد. اونجا دید اینطوریه، من اگر رو به رو نگاه میکنم دیگه اینطوری نمیشه که مثل اینجا پشت سرمو نبینم. اونجا همه چیز به صورت کرویه، دید کرویه. این که میگم دید کرویه، شما میگید مگه میشه آدم همه چیز رو در آن واحد ببینه؟ بله اونجا میشه. اونجا اصلا یک عالم دیگه است. به خاطر میگم اینجا رو مثل اینجا تجسم نکنید. اونجا خیلی فرق میکنه، زمین تا آسمان، نه زمین تا کهکشان، بازم میگم نه، زمین تا خود خدا فقط فرق میکنه. داشتم نگاه میکردم به صورت کروی، داشتم نگاه میکردم پایین خودم، نمیگم اونجا پایین بالا داره، نه، اونجا همه چیز چجوری بگم هست. اونجا پایین یک قسمت دیدم 2 تا پای فلج پای خودم بود، چون میدونستم، چون دکترها به من گفته بودن که تو اگر عمل نکنی فلج میشی. همون کاری هم که با من انجام دادن، یعنی اون امارای منو که میدیدن میگفتن اینقدر قطعی نخواه مگه میشه آخه تو هم راه بری؟ اصلا امکان نداره. اون فلج بودن پام اونجا دیدم. اونجا اینطوری نیست که بگیم من هستم، اونجا فقط بودنه، فقط هستید. اونجا من دیگه از همه ماها برداشته میشه، دیگه منی وجود نداره. میبخشید من شرمنده هستم اینطوری صحبت میکنم. اینجا منم اینجا مونه، اینجا منم میکنیم، اونجا دیگه هیچ منی وجود نداره. اونجا من فقط یک نفره، اونجا من فقط ذات خودشه، فقط اونجا خدا میتونه بگه من هستم. اونجا من روح فقط بودم دیگه، اون منه از من برداشته شده بود. من همیشه میگم خدا کنه همه ما، همه بنده ها یکم این منم اون رو بذاریم کنار، به خدا بذاریم کنار، همه چی درست میشه. داشتم نگاه میکردم، اون 2 تا پای فلجم هم دیدم،
گفتم اطرافم که داشتم نگاه میکردم، شما یه ال انگلیسی رو در نظر بگیرید، یه میزی رو حالا روی زمین در نظر بگیرید، زمین نه ها، زمین اینجا، اون عالم اونجا. ال انگلیسیه قسمت ایستادش بلندتره، قسمت پایینش کوچیک‌تره. این رو به صورت نشسته در زمین در نظر بگیرید. 4 نفر در یک طرف اون میز نشسته بودن، در انتهای اون میز یک نفر، در انتهای کوچیک اون میز یک نفر نشسته بود. یه چیز فقط احساس کردم، دیدم اون نفری که در انتها نشسته بلند شد و اومد سمت من. اون نفری که داشت می اومد سمت من، نمیدونم اسمشو چی بذارم، اصلا نمیدونم اسمشو چی بذارم، ابدا نمیدونم. توی برنامه به خاطر اینکه یه مقدار مخاطب متوجه این موضوع بشه، ما گفتیم شبیه گرگه. اصلا شبیه گرگ نبود، ابدا. گرگ زمینی خیلی قشنگه، خیلی قشنگه. یک موجودی بود واقعاً وحشتناک بود، واقعاً وحشتناک. هرچی از وحشتش بگم کم گفتم. بعد از 7 سال هنوز می‌لرزه دستم، هنوز میترسم، هنوز به آسمان نگاه نمی‌کنم، هنوزم که هنوزه لحظه اون موجود میاد جلوی چشمم، خوبه لااقل اینجا میتونم چشممو ببندم، ولی اونجا اصلا چشم بستنی وجود نداره. اونجا فقط باید نگاه کنید. اون موجود واقعاً ماورای وحشت بود. اون موجود اعمال خودم بود، اعمال بدی که در این دنیا انجام داده بودم و اونجا به صورت بدترین شکل ممکن داشتن به من نشونش میدادن. 7 ساله با آسمان نگاه نکردم و نگاه نمی‌کنم. 2 تا علت داره. اولا بزرگترین چیزی که نگاه نمی‌کنم این که از خداوند شرمم میگیره. خدا همه جا هست، نمیگم همه جا هست، ولی چون از اون بالا من اومدم، به خاطر همین واقعا شرمم میگیره سرم رو بالا کنم و خدای خودم رو که به من اجازه داد برگردم ببینم. و دوم از اون موجود میترسم، هنوزم که هنوز میترسم. درسته خانمم؟ اون موجود میدونی چی بود؟ اون موجود اینجا میبخشن همه آقایون نشستن، نمیدونم خانمام هستند. شرمنده هستم از روی همه تون. من 20 سال با همسر مرحومم زندگی کردم. در مدت این 20 سالی که با همسر مرحومم زندگی کردم، نگید بد اخلاقی چی نیست. من فقط بد اخلاقی داشتم. بد اخلاقی که من با همسرم داشتم، همیشه به خانمم میگفتم کی اون دنیا رو دیده؟ خانمم میگفت اینو نگو، اون دنیا هست، حساب کتابش هست. میگفتم کدوم دنیا؟ اون دنیایی که الان من هر چی صداش میکنم، خدایی که صداش میکنم کو؟ به من نشونش بده. من هر چی بد اخلاقی باش میکردم، فقط یه چیز بهم میگفت میسپارمت به خدا، میسپارمت به خدا. خواهش میکنم از همتون، آقایون و خانوما فرق نداره، اگر کسی رو به خدا سپرد، مطمئن باشید خدا میشنوه و یک جایی سرتون در میاره. میبینید، من دیدم، من منکرش بودم، من دیدم. اون موجود
عمل بداخلاقی خودم بود، بداخلاقی که توی خونه با همسرم انجام میدادم و فکر میکردم هیچ کس نمیبینه. فکر میکردم توی خونه است، فقط من و همسرم با هم هیچ کی دیگه متوجه نمیشه. خانمم 20 سال به هیچ کس نگفت، به هیچ کس، فقط واگذار میکرد. میگو واگذارت میکنم به خدا، میسپارمت به خدا، خدایی که هست و تو داری اذیت میکنی، داری حق من رو داری ازم میگیری. نگید، میبخشید ما آقایون نگیم که مردیم دیگه تمامه، دیگه هیچ، دیگه زن باید مطیع ما باشه. اینو نگید، اینا به خدا همش خرافاته. یک چیزایی به ما گفتن میگن که این رو فقط باید مرد فقط باید انجام بده. نگید اینو. به والله اونجا نمیتونیم، هیچ کدومون نمیتونیم جواب بدیم، هیچ کدومون، من جمله خودم که نتونستم جواب بدم. اون موجود وقتی نگاه کردم یک پوزه خیلی خیلی بزرگ داشت، خیلی بزرگ. به قدر این پوزه بزرگ بود، به قدری بزرگ بود که من هرچی از اون پوزه بگم، پوزه بزرگش بگم کم گفتم. از بالا به پایین نگاش کردم، به ارتفاع اینجا، نه اونجا ارتفاع اونجا اصلا معنی نداره. به ارتفاع اونجا حداقل 300 متر ارتفاع داشت. از بالا که پایین نگاش کردم، پایین پا سم بلند دیدم، سم دیدم. آقای موضوع توی برنامه به من گفت سم دیدی؟ گفتم بله. گفت چیزی دیگه ندیدی؟ گفتم نه. گفت پنجه؟ گفتم نه، من وقتی هر چی ببینم همونو میگم. گفت گرگ سم نداره آخه. گفتم آقا این گرگ نیست، اصلا موجود گرگ نبود. موهای افتاده روی بدنش، اون موهای سیاه روی بدنش، تک تک اون بداخلاقی‌های خودم بود. دونه دونه رو نشونم دادن، همه حی حاضر جلو بود. منی که میگفتم اصلا دنیا وجود نداره، همه رو تک تک نشونم دادن. اون موجود یک سوال اول از من میخواست بپرسه، ولی چون من حساب کتاب اونو نداشتم، اونو دیگه از من نپرسید. ما توی برنامه هم فقط یک سوال مطرح کردیم، گفتیم فقط این، ولی در اصل 2 تا سوال بود. اولین سوال پدر و مادره. پدر و مادر، حتی پدر و مادر کافر هم باشن، باز هم پدر و مادرن. باید احترام 100% بهشون گذاشته بشه. من خدا رو شکر میکنم که سوال جواب پدر مادر نداشتم و خدا رو شکر میکنم الانم ندارم. خدا رو شکر میکنم. شیطان همه جا هست، نه اینکه فکر کنید برای همه هست، برای من نیست. نه، برای منم هست، برای من خیلی بیشتر هست اتفاقا. من زمانی که الان اینو میگم خدا کنه هیچ وقت سوال پدر مادر نداشته باشم، حتی چهرم تغییر کنه. نمیگم بد اخلاقی، نمیگم اجحاف تو حق پدر و مادر، اینا رو که اصلا کار ندارم به اونا. میگم حتی چهرم نسبت به پدر و مادر عوض بشه. ابدا. اگر خدایی نکرده انشالله که نیست، انشالله که وجود نداره و نخواهد بود. اگر کسی حتی چهرش تغییر کرده نسبت به پدر و مادرش، من به شما میگم از همین الان حلالیت بگیره، چون واقعا بد جاییه. حساب کتاب دقیق داره، خیلی دقیق، اینقدر دقیق که قابل برگشت نیست. افسوس فقط میخوره آدم که چرا اینجا اختیار داشت که بتونه انجام بده و انجام نداد. به همین راحتی میتونست خوبی کنه و انجام نداد. اونجا گرفتار میشه. وقتی گرفتار میشه تازه یادش میاد که این کاش من اونجا انجام داده بودم. سوال دوم که سوال اصلیه اونجا این بود. اون موجود که روبروی من ایستاده بود دستش رو روبروی من گرفت،
هنوز این چهره اون وحشتناکیش، هنوز اون دستش دست داشت، پنجه نبود، هنوز یادمه. فقط روبروی من اینطوری وایساده بود و من فقط یه سوال کرد، فقط یه سوال. اصلا عصبانیت نبودا، اینقدر با آرامش از من سوال پرسید، ولی چون خودش خیلی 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 وحشتناک بود، من فقط میترسیدم، فقط وحشت داشتم. فقط اینو از من سوال پرسید. اونجا به اسم همه رو صدا میکنن، اسم نفر رو کار دارن، میبخشید به شهرتش، به لقبش، به مقامش، به هر چیزی که تو این دنیا هست کار ندارن. بله، به مقامش که تو این دنیا هست و هیچ کاری نکرده کار دارن، به اون سمتی که داشته و انجام نداده کار دارن، ولی اونجا فقط به اسمش کار دارن. اسم خانم مرحوم من فریباست. فقط روبروی من فقط وایساد، یه سوال پرسید، گفت چرا با فریبا اینقدر بد اخلاق بودی؟ همین، به این سادگی، به این آرومی. ولی من داشتم از وحشت داشتم میمردم و این وحشت اینقدر زیاد بود که به یک باره دیدم موهای سرم اونجا هیچ نیستم، فقط بودنه، ولی دیدم موهام رشد کرد و سفید شد و به سمت پایین اومد. اینقدر این موجود وحشتناک بود، این سوالش اینقدر وحشتناک بود. میدونستم که دیگه کارم تمومه، میدونستم که چی داره از من سوال میپرسه، میدونستم که چرا داره سوال میپرسه. اون بد اخلاقی خودم رو داشت به من یادآوری میکرد. یک لحظه به یک آن کسری از ثانیه منو برد به یک زمانی قبل از این دنیا و قبل از عالم برزخ. به قبل از این دنیا یه عالمی بود به اسم عالم زر. میدونستم کاملا میدونستم. منو برد به اون عالم، یه چیز بهم نشون داد. من بودم و هزار هر چی بگم بازم کبا، 1000 میلیارد روح مثل خودم که منتظر بودیم به این دنیای سیاه بیاییم. از اون بالا این پایین سیاه پیداستم. نه فکر کنید اینقدر روشنه، این مقام و این جا و این چیزا روشنش نکنه. خیلی سیاهست، خیلی سیاه، به قدری سیاهه که من از اون بالا دیدم اینجا رو، سیاه در سیاه. اون موجود باز هم روبروی من ایستاده بود همونجا در عالم قبل از این دنیا، چون به من یادآوری میخواست بکنه که ما یه جای دیگه بهت گفته بودیم. اون موجود روبروی من ایستاده بود، ولی نه اونطوری وحشتناک مثل عالم برزخ که من خودم درستش کرده بودم و اونطوری وحشتناک شده بود، ولی اونجا وحشتناک نبود. روبروی من ایستاده بود، یه نفر دیگه هم پشت سرش وایساده بود، ولی من هر چی فکر میکنم اون نفر پشت سری اصلا یادم نمیاد. اون موجود یه اشاره به سمت بالا کرد، چون ما همه یه آموزش میبینیم. آموزش هممون مثل همه ارواحی که قراره بیان به این دنیا یک آموزش کلی میبینن. چه آموزشی؟ اینکه این دنیا وقتی میاییم با هم خوب باشیم، اطاعت کنیم، نافرمانی خدا رو نکنیم. همین تو اون دنیا به ما آموزش داده شده. ما اینجا وقتی میایم فراموش میکنیم. البته این جمع من مطمئنم فراموش نکردن. چرا؟ اگه فراموش کرده بودن میباشید اینجایی نبودن، تو این جمعیت، تو این مسجد الان نبودن. پس اون عالم رو شما فراموش نکردید که اینجایید. اون آموزشایی که اون عالم به شما داده شده رو هنوز یادتونه. درست محیطش یادتون نیست، ولی بهتون در ضمیر ناخودآگاه روحتون هست که خوب باشم، نمازمو بخونم، اطاعتم خدا رو بکنم، قرآنمو بخونم. اینو هست، خوبی ما انجام بدم. هر چی که خوبی هست رو الان شما میدونید خوبه. اینا همون آموزشاییه که در اون عالم به اون بنده داده شده و خیلی ها مثل من گناهکار اونجا فقط دوست داشتم از اون محیط فقط بیام به این کره سیاه. اون موجود روبروی من ایستاده بود، یه اشاره به سمت بالا کرد، یه حالت ویترین مانند به من نشون داد از کسایی که اونجا روحشون بهترین ارواح اونجاست. اون آموزشه رو 100% یاد گرفتن.
من فقط کسی بودم که میخواستم فقط فرار کنم از اون آموزشه، مثل سر کلاس درس فقط منتظر بودم زنگ تفریح بخوره فقط برم درس رو، چون برای اون دانش آموزا برای همه یک جور تدریس میشه، برای اون کسی که جلو نشسته با اون عقبه که فرق نمیکنه، ولی اونجا اون آموزش من یه جوری بود که خسته کننده بود برای روح من و میخواستم فقط از اونجا بیام به این کره سیاه و میخواستم دیگه تو اونجا نباشم. من نمیدونستم اینجا چه خبره، فقط میخواستم اونجا دیگه نباشم. اون موجود روبروی من ایستاد، اشاره به سمت بالا کرد، یه ویترین مانند از ارواح من میگم بهترین افراد خودشون که اون آموزش رو 100% یاد گرفتن. اشاره به اون بالا کرد. من چون میدونستم که دیگه خب کاملا آگاهی داشتم که چی بخواد به من بگه، روح خانومم رو در اونجا به من نشون داد. به من گفت که 2 تا زد رو شونه سمت راستم، 2 تا زد رو شونه سمت چپم. این شونه سمت راستم به سمت شما دارم میگم. شونه سمت راستم رو که داشت میزد گفت با فریبا خوش اخلاق باش. اونجا با من اتمام حجت کرده بود. من اومدم به این عالم یادم رفت. اونجا همه چیز نوشته شده است. نگید من این نفر رو دیدم تصادفی بوده. نه، تصادفی نیست. اونجا کاملا نوشته شده است. همه چیز از قبل هست. نوشتن برای ما همه نوشتن. فکر کنید میباشید من الان رسیدم به یک جایی که خیلی خیلی مقام بالایی دارم. خیلی من اونجا برات نوشتن. تو به اونجا میرسی و به همون اندازه سوال میشه. تو نرسیدی اشکال نداره، بازم همونجا نوشته شده، نمیرسی به همون میزان به حکمتش ازت سوال میشه، در مورد همون هم سوال میشه. وقتی روبروی من وایساده بود اینو از من سوال کرد، من فقط میخواستم بیام به این دنیا، به این کره سیاه، از اون بالا سیاه پیداست و اونجا دیگه نباشم. فقط میگفتم باشه من فقط برم، باشه یادم میمونه، باش. در صورتی که این باشه یعنی که چی؟ یعنی یادم رفت. زمانی که اومدم اینجا با خانمم ازدواج کردم، این همه بد اخلاقی کردم، باز هم یادم رفت. یادم نموند اون چیزی که اونجا با من اتمام حجت کرده بودن. مطمئن باشید من همتون اتمام حجت کردن ها. خیالتون راحت باشه. فقط با من نیست ها، با همه است. این زدن به شونه سمت راست و شونه سمت چپ مال همه است. چون اگر این فقط برای من بود، عدالت خدا اون رو زیر سوال میرفت. اونجا عدالت خدا اصلا زیر سوال نمیره، اصلا و ابدا. شاید اینجا عدالت ما حتی در محاکم و دادگاه ما زیر سوال بره که من میگم زیر سوال میره، ولی اونجا اصلا عدالت خدا زیر سوال نمیره ابدا. اونجا دقیقه. اون موجود وقتی اینو به من نشون داد، به یک باره من برگردون به سر جای اول. وقتی به من اینو گفت چرا با فریب و بد اخلاق بودی، مثل این بود، مثل من به یه بچه بگم تو دست به این چای داغ نزنا، اگه دست بزنی بریزه من ازت عصبانی میشم. اونجا قبلا با من اتمام حجت کرده بود، الان اینجا به من نشون داد که ما به تو اتمام حجت کرده بودیم، بهت گفته بودیم، تو یادت رفت، تو نخواستی متوجه بشی، تو فقط میخواستی بری. الان اینجا باید جواب بدی. به یک باره یه چیزی فقط احساس کردم که فقط از اونجا من فرار کنم. التماس کردم. التماس نه اینطوری التماس این دنیایی، التماس از نوع شیون زاری وحشتناک فقط داد میزدم. به یک باره یک نفر احساس کردم، یک نفر اونجا که من فقط بودم دیگه، فقط بودنه. دیدم بالاتر از این چیزی که اونجا هستم، بالاتر از من یک نفر هست به صورت یک توده نورانی و میدونستم کیه. میدونستم طبق اون اطلاعاتی که به من داده شده بود، میدونستم این کیه. کسی بود که اومده بود از من، از اعمال من دفاع کنه. اون هادی بود. هادی که به زیباترین شکل ممکن وایساده بود و پرونده من دستش بود. پرونده من رو دیدم اونجا. یه پوشه در نظر بگیرید، پوشه نیستا، به خاطر اینکه شما بدونید که تقریبا چه شکلیه میگم. یه پوشه در نظر بگیرید ولی قرمز رنگی بود. رو بهش کردم
بهش گفتم من میدونم توی خونه بالاخره اعمال خوبم داشتم، شم زلجوشن که نبودم که، بالاخره خوبی هم داشتم، این همه من خوبی‌ها کردم، ولی خوبی‌ها رو براش شمردم، گفتم اینطوری بودم. به یک باره فقط یه چیزی نشونم داد، یک صحنه از بهشت رو برای من باز کرد، از بهشتی که خداوند در قرآنش وعده کرده و وعدش واقعا هست، واقعا هست. یک صحنه، نیم صحنه از بهشت رو من نشون داد، نه همشو، چون میدونست که من اصلا لایقش نیستم که ببینم، ولی به خاطر اینکه به من نشون بده که چی کار کردی، چه بلایی سر خودت آوردی، اونو به من نشون داد. اون صحنه از بهشت رو برای من که باز کرد واقعا زیبا بود، واقعا زیبا بود. از این چیزایی که به ما یاد دادن میگن که اونجا همه چیز هست، همه چیز بود، همه چیز، همه چیز، از چیزهایی که فکرش هم نمی کنید هست. اونجا فقط به فقط یک چیز نشونه من داد، از اعمال خوب من، چون بهش گفتم من عمل خوبم داشتم، کافر که نبودم که، عمل خوبم داشتم. گفت بله، 3 تا درخت از اعمال خوب من. نیا کنید 3 تا درخت که میگم درخت اینجا نه ها، درخت زمینی نه ها، ابدا درخت زمینی رو در نظر نگیرید، درخت بهشتی، درخت بهشتی. با اینجا زمین تا آسمون فرق داره. من از زمانی که اون درختای اونجا رو دیدم، درختای استان گیلان، مازندران، گلستان و هر جایی که دیگه رو نگاه میکنم سیاهه برای من. اصلا اینا چون رنگ ندارن، بی رنگ ترین درختای موجود رو من دارم میبینم. مثلا من میباشم مثلا از تهران در میدارن میان اینجا، مثلا میگم برای چی دارن میان؟ این درختای سیاه رو ببینن، این درختای سیاه دیدن داره، من چون سیاه میبینم. اصلا اینا درخت نیست در برابر اون بهشته، درختای بهشت، اصلا اینا رنگ نداره. اونجا رنگش زنده است، حرف میزنه، باهات یکی میشه. اونجا واقعا زیباه. بهشت خداوند که خداوند در قرآن وعده کرده هست. 3 تا از درخت‌های بهشتی، درخت‌های بهشتی، نگاه کنید بازم تاکید میکنم، درخت‌های بهشتی برای من از اعمال خوب من درست کرد. بهم گفت بله این اعمال خوب تو رسید 4مین درخت رو که درست بکنه درست کرد، از پایین به بالا آتشش زد و کل اون 3 تا درخت دیگر هم آتش زد. من فقط یه چیز به من گفت، اون عمل خراب من، عمل بد اخلاقی من، اعمال خوب منو خراب کرده بود. فقط یه چیزی به من گفت تو با خودت هیچی نیاوردی، هیچی نیاوردی دیگه. اونجا هیچی نمیتونستم بگم، نگید اینجا من این عمل خوبو دارم، اون عمل خوبم دارم، این عمل بده اشکال نداره، 5 تا عمل خوبه، اون یه دونه عمل خرابه. نه، من دارم بهتون میگم همون عمل خرابه همین 5 تاش هم خراب میکنه، خراب در خراب در خراب میکنه. بذارید فقط خوب باشه، فقط خوبی باشه. من که دیدم، من که دارم براتون میگم، نذارید اعمال بدتون، خدایی نکرده بد اخلاقی ناچیزتون اعمال خوبتون رو خراب کنه. نذارید، فقط خوبی باشه ولا غیر. یعنی نگید حالا یه بدی هم کردم دیگه، حالا خدا خیلی بزرگه، خیلی رحمانه، خیلی بخشنده است، من اصلا منکرش نیستم اصلا منکرش نیستم، ولی خداوند یه چیز اونجا هست. نیا کنید بین آدم خوب و بد باید یه فرق باشه دیگه. اونجا خوب و بده، بعد میاد جلو، بعد مایی که بدی کردیم، بعد خدا میگه که این بنده دیگه فرمانبرداری منو کرد، بعد با تویی که فرمانبرداری نکردی باید یکی باشه؟ نیست. پس بذاریم هممون خوب باشیم، خوب. من زمانی که الان
اسم گناه میاد. نگاه نمیگم عمل گناه ها، اصلا اسم گناه فقط میاد دهنم تلخ میشه. کاری کردم که فقط خوبی باشه، فقط بگم خوبی، همین. حتی اگر نتونم انجام بدم فقط بگم خوبی. این خوبیه رو اینقدر زیادش کنیم که همه یاد بگیرن، اصلا دنبال بدی نرن. خوبی کنیم، به والله خوبی اینقدر راحته، اینقدر راحته، به قدری راحت این خوبی کردن. چرا بدی آخه؟ چرا بدی؟ که اونجا مثل من، اونجا هادی بیاد بگه تو هیچی با خودت نیاوردی؟ هیچی. اونجا من خودم رو تنها ترین، بیکسترین، بیچیزترین، یعنی هر چی بی که اضافهش کنید اونجا من بودم. اینقدر احساس تنهایی کردم اونجا، چون قرار بود من یه سری با خودم عمل داشته باشم دیگه. هیچی با خودم نداشتم، هیچی. همه‌شو خراب کرده بودم. هرچی عمل خوبم داشتم خراب کرده بودم. به یک باره یک چیزی اونجا حالت یک دفعه ساکت شد. اون هادی، اون بهشتی که به من نشون داد، اون موجود، همه به یک باره ساکت شدن. همه یک آیه از قرآن مجید که حق حق حق، واقعا حقه، در بالاتر از همه این مجموعه ما بالاتر روشن شد، به خیلی زیبا روشن شد، به خیلی زیبایی، واقعا زیبا بود. شما میگید، من میگم بهشت زیباست، اصلا اون آیه قرآن هزاران هزار برابر از اون بهشت قشنگتر بود، هزاران هزار برابر، واقعا قشنگ بود. فقط یک چیز احساس کردم، اون آیه قرآنی رو که واقعا نورانی بود، واقعا زیبا بود، دیدم همش روشن بود، همش سفید بود، سبز بود. معنیشو میدونستم، طبق اون اطلاعاتی که به من داده شده بود از زمان رفتن میدونستم. اونجا چون همش خدا بود، اولش بسم الله الرحمن الرحیم نیومده بود، چون همش خدا بود، چون خدا به خودش داشت به من میگفت. من ولی وقتی بخوام تعریف کنم میگم بسم الله الرحمن الرحیم. این آیه این بود، سوره ضحی آیه 5، ولسوف یعطیک ربک فترضی. خیلی زیبا، خیلی زیبا. میدونستم معنیشم، کامل میدونستم، و به زودی آنقدر به تو از طرف خداوند اعطا خواهد شد که خوشنود شوی، که خوشنود شوی. اینقدر راحت توی این قرآن به ما میگه خداوند. میبخشید ولی ماها فقط سرسری میخونیم، باور داریم؟ نه، باورم نداریم. اگر باور داشتیم به والله قسم میخورم هیچی به غیر از این قرآن نمیخوندیم، هیچی. همه چیز حق در این کتاب اومده، همه چیز به یک باره. کل اون منظره حساب کتاب اونجا تمام شد به یک باره. من یه چیز فقط دیدم، اون بهشت، اون هادی، اون موجود، اون میز، از اینا دیگه نبود، ولی فقط دیدم اون موجوده روبروی من ایستاده بود، ولی باز همونطوری وحشتناک. دستش اینطوری رو به سمت بالا کرد. من میدونستم که داره از یک نفر دیگه داره اجازه میگیره، خودش کاری نیست، داره اطاعت میکنه از یه نفر دیگه، اونو داره فقط به من میگه. گفت به سمت بالا وقتی اشاره کرد، گفت به تو اجازه داده شده برگردی. اینو که شنیدم فقط گفتم هر چی که دوست داری من انجام میدم، فقط برگردم. گفت به یک شرط. وقتی گفت به یک شرط گفتم چشم، هر چی بگی انجام میدم، هر چی بگی. دیگه اونجا توی این فیلم نبودم که چه میخواد بر من شرط بذاره، فقط میخواستم حتی برای یک ثانیه نبینمش اون موجودو، اون موجود وحشتناک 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 نبینم.
فقط اینطوری دستشون رو به سمت پایین کرد، یک دایره سیاه مانندی رو به من نشون داد. از عالم برزخ بازم اینجا سیاه پیدا بود، از عالم زر اونجا سیاه بود، از عالم برزخ هم بازم اینجا سیاه پیدا بود. یه اشاره به سمت پایین کرد، گفت برگشتی به هر کس رسیدی میگی این دنیا هست، حساب کتاب هست. این دنیا هست، حساب کتاب هست. من که میگفتم حساب کتاب کجاست؟ حساب کتاب کیه؟ اصلا کی حساب کتاب رو دیده؟ حساب کتاب هست، والله هست، هست و هست و هست. هیچی از اون حساب کتاب روشن‌تر، زنده‌تر، واقعی‌تر نیست. هیچی. میگین اینجا واقعیه؟ اینجا هیچی نیست. اونجا همه چیزش واقعیه. من فقط یه چیز احساس کردم توی اتاق ریکاوری که منو گذاشته بودن، که حالا مرده بودم، من میخواستن منو تحویل سردخونه بدن، دیدم از یک دری وارد جسمم شدم، از پا وارد بدنم شدم تا رسید این روحم که رسید در قفسه سینم. یک لحظه احساس کردم درد رو دارم میفهمم، چون عمل شده بودم، بعد اون موجود رو دیده بودم، بعد اون وحشتناکی و همه چیز با هم دیگه یک دفعه اومد تو وجود من. از اینجا به بعد یک لحظه دیدم که بالا سرم یه تعداد وایسادن دارن محکم میزنن تو صورتم. خب نفری که مرده باشه تکون بخوره، خب میگن زنده شده دیگه. داشتن یه جوری میزدن تو صورتم که من فقط بر نگردم، یعنی نمیرم از دوباره. میخندیدم بهشون، میگفتم اون موجوده کجاست؟ نگاه میکردم نه اینا اونا نیست، اون که اونجا بود نبودن. فقط خنده میکردم، مثل حالت میباشه دیوونه ها شده بودم. فقط میگفتم اشکال نداره، بزنید فقط من نرم، بزنید اشکال نداره، بذار همینطوری من همینطوری بمونم همینجا. ولی چون خیلی درد داشتم اینجا میگفتم بهم فقط مسکن بزنید که از این درد نمیرم. اگه بمیرم بازم برمیگردم اونجا. نمیخواستم دیگه برگردم. چرا؟ چون میخواستم فقط جبران کنم، میخواستم فقط برگردم، فقط این چیزایی رو که اونجا بداخلاقیایی که اونجا داشتم فقط جبران کنم. چون اونجا گفته بودم میخوام برگردم جبران کنم. برگشتم. در طول مدت 6 سال با همسر مرحوم من باز زندگی کردم. تو این مدت منو حلال کرد، کاری کردم که منو حلال کنه، کاری کردم خدای من شده بود. نمیگم اشتباهه، نه، نیا کنید، فقط یک کار اشتباه من انجام دادم. زمانی که برگشتم خانم من شده بود خدای من، و خداوند اصلا برای خودش شریک قائل نمیشه، اصلا. و روز اول فوتش رو وقتی من به یاد میارم، خودش به من گفت تو از من نخواستی، تو به من گفتی من زنده بشم. گفت خداوند منتظر بود یک لحظه فقط صداش کنی. چرا؟ چون دیگه همه چیزم خدای من فقط خانومم شده بود که فقط جبران کنم که وقتی برمیگردم دیگه موجود رو نبینم. فقط گفتم که جبران کنم و خدای من شد. اونجا بهم گفت تو به خدا منو خدا کرده بودی، من خدا نبودم که. خداوند منتظر بود یک لحظه تو صداش کنی، یک لحظه. میخواست به یک معجزه نشون بده، خودت نخواستی. از اونجا به بعد فهمیدم که واقعا چه اشتباهی کردم. جبران کردم. خداوند میگم خدا رو شکر میکنم که تونستم در مدت کوتاه 20 سال خودم رو من اذیت کردم، بهش ظلم کردم، ولی تونستم در طول 6 سال جبران کنم. خدا رو شکر میکنم. حتی لحظه آخرش که توی بیمارستان میخواستن دیگه بیهوشش کنن، براش لوله‌گذاری انجام بدن چون کرونا گرفته بود، حتی همون لحظه آخرم ازش سوال کردم، گفتم از من راضی هستی؟ چون دکترها گفتن 10% امکان داره برگرده، 90% میره. گفتم باشه، در این 10% بازم امیدوارم.
و فقط یه سوال ازش پرسیدم، گفتم از من هنوزم که هنوزه دیگه نگفتم که داری میری، گفتم از من راضی هستی؟ گفت با اون زمانی که نمیتونست حرف بزنه به شمارش افتاده بود فقط یه چیز بهم گفت، گفت من ازت راضیم، خدا ازت راضی باشه. اینجا خیلی فرصت داریم، خیلی نذارید مثل من به جبران برسه. به والله راحته اگر مردی در حق خانمش ظلم کرده از همین الان شروع کنه، به والله دیر نیست. اگر خانمی در حق شوهرش ظلم کرده، به خدا میگم، به ذات اقدس خودش قسم میخورم، اصلا و ابدا نگه دیره، میتونه جبران کنه. هر لحظه خواستید جبران کنید جای جبران هست. نذارید به اون دنیا برسه. به اون دنیا رسید بین این همه میلیارد آدم یه نفر اینطوری پیدا میشه برگرده اینطوری تعریف کنه، چون تجربه‌گرا تعداد معدودی هستن. شما فکر نکنید بگید خب حالا اشکال نداره، اون ما مثل این آقا رفتیم خدا ما اجازه میده برگردیم. خیلی ها بر نمیگردن، خیلی ها. یکی مثل من خداوند از لطفش، از بزرگواریش، از اینکه خانومم چون بنده خاص خدا بود، من میگم خاص خدا بود، دعا کرد. زمانی که من داشتم میرفتم تهران به من گفت که من تو رو به خدا میسپارم، از خدام تو رو میخوام. من تو بهش گفتم خانم میدونی اگه من جای تو بودم چی میگفتم خدا یعنی الان داره میره عمل جراحی داره، اینو دو شقش کن. من با اون بداخلاقی اون زمانم اینو میگفتم. گفت من اینو بگم مگه من چیکارم؟ تو بنده خدا هستی، تو پدر فرزند من هستی، من اصلا جایگاهی نیستم اینو بگم. اونجا به من گفتن فقط به یک دعا داری تو برمیگردی، خداوند به تو اجازه داده فقط به واسطه دعای اون بنده خوب خدا تو برگردی. و فقط به واسطه اون دعا من برگشتم. دعا خیلی چیزا رو عوض میکنه، خیلی چیزا رو آدم رو مرده رو زنده میکنه. انشالله که این تجربیات همه تجربه گرا که در برنامه زندگی پس از زندگی ماه رمضان گفته میشه همش رو نگاه کنید. واقعا همه این برنامه تجربه گرها یک چیز برای گفتن دارن. ثوابی که از این مجلس برداشت شده انشالله برسه به روی جمعی اموات، علل خصوص همسر بنده. خواهش میکنم یک صلوات بلند بفرمایید.